سلام، مریم خلیلی هستم. خوش اومدید به کارگاه خودتون، کارگاه پارسی. به قسمت اول از سری ویدیوهای آموزشی ساخت قالب گچی برای قوری خوش اومدید. توی این قسمت قراره مدل سازی گچی برای قیف ریخته‌گری قوری رو یاد بگیریم. پس برای ادامه کار با ما همراه باشید. الان ما میخوایم از این قوریمون قالب بگیریم. برای قالب گرفتن از این قوری اولین کاری که لازمه انجام بدیم اینه که برای این قسمت بالاش یه دهنه در نظر بگیریم. همچنین برای این قسمت لوله قوری این بالاش دهنه لازمه. اول بریم سراغ این دهنمون. برای این قسمت شما هم میتونید با گل یه دهنه براش ایجاد کنید، هم میتونید با گچ. با گچ خیلی کارتون تمیزتر در میاد. به خاطر همین من با گچ رو بهتون یاد میدم. اول باید این قسمت دهنه رو اندازه بگیریم. همینطور که میبینید این میشه 6.3 که من اینو 6 در نظر میگیرم. پس دهنه قوریمون 6 سانتی متر اندازش. حالا ما که میخوایم برای این دهنه یه دهنه گچی براش درست کنیم و براش لحاظ کنیم، احتیاج داریم وقتی این قسمت رو آماده کردیم با یه حالت شیبی یا حالت استوانه شکلی روش قرار میگیره. این قسمت انتهایی مدل گچیمون سایز اونم احتیاج داریم که ما میخوایم تقریبا 1 سانت از این قسمت دهنه بزرگتر باشه. یعنی وقتی دهنه قوریمون 6 سانته، قسمت انتهاییش رو 7 سانت در نظر میگیرن. یه مورد دیگه این که ما برای درست کردن این مدل سازی گچیمون احتیاج داریم قطر صفحه گردونمون رو بدونیم. الان قطر صفحه گردون من قطرش 24.6 دهمه. پس قطرش رو می نویسم 24/6. حالا ما برای اینکه الگوش رو رسم کنیم اینها رو میایم تقسیم بر 2 میکنیم. 6 تقسیم بر 2 میشه 3. 7 تقسیم بر 2 میشه 3.5. 24.6 تقسیم بر 2 میشه 12.3. حالا شروع میکنیم به کشیدن الگومون. برای طراحی ما از اینجا شروع کنیم که اندازه دهنه قوریمون رو 3 به دست آوردیم. یه خط میکشیم به این حالت. ارتفاعی که واسه این مدل سازی گچیمون در نظر گرفتیم تقریبا 2 سانته. یعنی ما تقریبا 2 سانت اینجا برای این قطعه گچیمون در نظر میگیریم. میشه اینجا علامت میزنیم. بعد از این قسمت ما قسمت انتهایی این مدل گچیمون رو اندازه میزنیم که قسمت انتهایی شده بود 3.5. این 3.5 رو هم اینجا علامت میزنیم. پس این قسمتمون شد 3.5. حالا از این نقطه به این خطمون وصل میکنیم که این میشه شیب کارمون. چون اینا رو نصف کردیم داریم نصف حجم رو که میخوایم روی این بسازیم نصفش رو در نظر میگیریم که بعد با این الگومون این رو بسازیم. پس در واقع برای اینکه ادامه این خط رو بکشیم احتیاج داریم به اینکه بدونیم قطر صفحه گردونمون چند شد. چون 12.3 شد، پس ما 12.3 رو منهای 3.5 میکنیم میشه 8.8 سانتی متر. پس این قسمت شد 8.8 سانتی متر که مجموعشون با هم میشه 12.3 که واسه قطر صفحه گردونمون بود. خب حالا ما احتیاج داریم برای این الگومون که یه قسمتیش رو توی دستمون بگیریم. برای این مقدار اینجا یه 2 سانتی متر لحاظ میکنیم که این 2 سانتی متر یه مقدار ثابته و بعد اینجا 3 سانتی متر لحاظ میکنیم که این کاملا عددش ثابته و فقط این قسمت ها برای گرفتن راحت این الگومون توی دستمونه. این بالا هم همونقدر یا میتونیم 2 سانتی متر یا 3 سانتی متر برای اینکه راحت الگومون توی دست گرفته بشه بهش اضافه میکنیم. این قسمت مهم نیستش، اینو باید به هم دیگه وصل کنیم. در واقع برای راحتی که این الگو روی دست گرفته میشه است ما میایم اینو به این حالت حالا یه ذره مرتب‌تر وصلش میکنیم. حالا ما این طرحمون رو با قیچی جداش میکنیم. خب دوستان الان ما ورق پیویسیمون رو میاریم، این طرحمون رو روش میکشیم. من قسمت گوشش میذارم که راحت‌تر برش بزنه. بعد با دست نگه میداریم و شروع کنیم به کشیدنش.
خب این از طرحمون. حالا ما با کمک اره مویی شروع میکنیم به برش زدن طرحمون روی ورقه PVC. الان من به کمک اره مویی شروع میکنم به برش زدن طرحمون. خب دوستان، من اینو کامل برش میزنم با اره مویی، بعد طرح کاملی که در آوردم برمیگردم پیشتون. طرحمون رو برش زدم، حالا به کمک سنباده زبریاشو میگیرم. اگه تا الان عضو کانالمون نشدید، حتما کانالمون رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو روشن کنید تا از آموزش هامون جا نمونید. ملات گچیمون رو آماده کردیم. حالا شروع میکنیم از مرکز کار به ریختن ملات گچیمون. بعد الگومون رو به اینجا کیپ میکنیم، ثابت نگه میداریم، دستمون رو تکیهگاه میگیریم و شروع میکنیم به چرخوندن تخت گچیمون. این کار رو باید خود انجام بدیم، مرحله به مرحله. این قسمت های اضافیش رو هم با کاردک جمع میکنم که تمیزتر بشه. این ملات گچیتون رو سعی کنید حواستون باشه، اگه دیدید آبش داره کم میشه حتما بهش آب اضافه کنید. این تنها استثنائیه که ما به ساختن مدل سازی این استثنا رو قائل میشیم و بهش آب میزنیم. این الگومونم تمیز کنید این قسمتش رو که گچ نمونه داخلش سفت شه. یه مقدار آب اضافه میکنم که ملات گچیمون سفت نشه، بتونم مدیریتش کنم. دوباره شروع میکنم به ریختن ملات گچی. فقط حواستون باشه که دستتون باید ثابت باشه. میبینید فرممون داره شکل میگیره. یه مقدار روش آب ریختم که بتونم یکم صافترش کنم. خب این کارمون رو همینجوری میذاریم بمونه تا یکم خودش رو بگیره. بعد اینکه خودش رو گرفت سفت شد، روی همین میز قبل از جدا کردنش شروع میکنم سنباده زدنش که تر و تمیزش کنم. خب دوستان، الان چند ساعت گذشته، میخوایم شروع کنیم. قبل از اینکه این از سطح کار بکنیم میخوایم شروع کنیم سنبادش بزنیم. قشنگ سطحش رو خیس میکنیم. یه سنباده نرم انتخاب کردم، اینجوری که میبینید سنباده میزنیم. البته کارمون جدا شد، این دیگه خودش رو گرفته. چون کارمون جدا شد من الان میام سنبادم رو میذارم رو میز کار، خیسش میکنم، کارمون رو برمیدارم و سنبادش میزنم. میبینید سطحش صاف و صیقلی میشه. این کناره هاشم نگه میداریم با یه دستمون، با اون یکی دست سنباده میزنیم. چون سنباده داخل آب بشورید و دوباره بزنید. خب بچه‌ها، همینطور که میبینید سنبادش تموم شد. قشنگ با ابر خیس تمیزش میکنیم. ببینید کارمون چقدر تمیز شده. حالا اینو یه گوشه میذاریم تا کامل خشک بشه. خب بچه‌ها، همونطور که برای قسمت دهنه گوری ما مدل سازی گچی انجام دادیم که دهنش رو بگیریم و بتونیم قالب گیری کنیم، برای این قسمت هم لازمه ما مدل سازی کنیم. فقط تنها تفاوتش اینه که ما باید برای دهنه لوله گوری با تلق یه حالت دایره درست کنید، بچسبونید دقیقاً اندازه این دهنه لوله گوریتون. البته قبلش با گل این دهنه رو میپوشونیم که وقتی داریم گچ میریزیم داخل گوریمون گچ نره. حالا این تلقمون رو روی دهنه فیکسش میکنیم. این قسمت رو خوب فیکس میکنیم که وقتی ملات گچیمون رو ریختیم نریزه از پایینش بیرون. این الان آماده است. من ملات گچیمون رو آماده کردم. حالا از قسمت بالاش میریزم داخلش. خب حالا بهش زمان میدیم تا خودش رو گچ بگیره و بعد بازش میکنیم. چون چند ساعت گذشته، الان این دهنمون رو باز میکنیم، چسبشو. خب این دهنمون هم کاملا کیپ شدش. حالا ما
این یکی هم بالاش قرار میدیم. فقط به یه چیزی که باید توجه کنید اینه که ارتفاع این دوتا دهنه‌ای که ساختیم باید با همدیگه برابر باشه. پس شروع می‌کنیم به سنباده زدن این استوانه‌ای که تو قسمت لوله گوری گذاشتیم تا زمانی که دقیقاً به ارتفاع دهنه گوریمون برسه. حواستون باشه که اینو هی بذارید و چک کنید که توی ارتفاع باشه. همچنان یه مقدار باز باید این رو سنباده بزنید. همطور که میبینید الان ارتفاعشون کاملا با هم دیگه برابره. فقط الان این قسمت‌های اطرافش هم یه سنباده میزنیم که خطاش بره و کاملا تمیز در بیاد کارمون. الان قوری ما آماده است تا شروع کنیم مرحله اصلی قالبگیریمون رو. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. پس اگر سوالی داشتید حتما توی کامنت ها ازم بپرسید و لایک و شیر ویدیو فراموش نشه. پس تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.